بینندگان عزیز، در این قسمت برنامه امروز در خدمت جناب آقای بنی‌صدر هستیم. آقای بنی‌صدر سلام عرض میکنم و وقت بخیر میگم خدمتتون. سلام بر شما و بینندگان و شنوندگان فارسی زبان هر جای جهان که میزین. خیلی سپاسگزارم که مثل همیشه دعوت ما رو میپذیرید و به ما وقت میدین. امیدوارم که جناب عالی و خانواده محترمم شاد و سلامتی. شکر خدا رو. امیدوارم که همه انسان ها هم تندرست و شاد باشند. خیلی ممنون. حتما بینندگان ما به خاطر دارن که هفته گذشته در خدمت شما در رابطه به یه مسئله خیلی مهم صحبت کرده بودیم. اونم یه وضعیت سنجی بود که دو سه هفته پیش شما نوشتین و منتشر کردین تحت عنوان هویت گم کرده ها، که بر مبنای یک تحقیق 40-50 ساله‌ای که 50 محقق اروپایی در رابطه با چرایی تحول نوع رأی دادن طبقات، اگر نگم محروم جامعه، ولی مردم عادی در کشورهای غربی، 50 کشور غربی یا چندین کشور غربی، من یادم به چند کشور بوده، به یه نکته که چرا از رأی دادن به چپ که سنتاً باید مدافع منافع مردم معمولی باشه تحول کردن، دیگه رأی نمیدن و بیشتر امروز به راست افراطی رأی میدن، و اون رو در رابطه با ایران صحبت کردیم، توضیح دادیم. و یک سوال خیلی اساسی توی فرمایشات شما مطرح شد دو هفته گذشته که خب حالا این مردمی که به چپی که یا به اون بخشی از نیروهای سیاسی که سنتاً طرفدار منافع اونا بودن یا در جهت منافع اونا عمل میکردن رأی نمیدن، چرا به راست افراطی، به طرف راست افراطی میرن؟ و بعد این نکته اساسی رو مطرح کردین که دلیلش این است که انگیزه ندارن. و چرا انگیزه ندارن؟ چرا حرکت نمی کنن؟ و مشکل رو از اندیشه راهنما دونستین، و که در اندیشه راهنمای بیان استقلال و آزادی است که این انگیزه و تحرک ایجاد میشه. نمیدونم اگر درست به طور نسبی گفتگوی هفته گذشته رو نتیجه گیریش اعلام کرده باشم، میخواستم خواهش کنم که در رابطه با بیان اندیشه راهنمای استقلال و آزادی چرا انگیزه ایجاد میکنه، چه انگیزه ایجاد میکنه، با بینندگان ما صحبت کنم. بله، هستم که نخست یاد کنیم از علی که نماد حق بود. انسان های از نوع او الگو بدیل هستن دائمی. خود او انسانی بود که لحظه به لحظه زندگی و طول زندگی برای آینده های دور انگیزه داشت، چنان که جنبش های مردمی در کشورهای مسلمان هر وقت انجام گرفته رجوع به او بوده. این امر مهم که او بدیل الگو بود دائمی به ما میگوید که جهان ما اگه بخواد از وضعیتی که در آن است رها بشود، میباید این گونه الگوها پیدا کنه، این گونه بدیلها پیدا کنه. وقتی اندیشه راهنما در بنبست اینجور که متفکران غرب میگویند و اخیراً هم آقای پیکتی گفته است، خب بنبست یعنی چی؟ یعنی که این سه تا کارکرد رو
ایجاد انگیزه، توضیح و تصویب عمل و جهان بینی. این نمیتونه انجام بده. این سه تا کار کرده نمیتونه انجام بده. وقتی نمیتونه انجام بده، این انگیزه در انسانهایی که این فکرهای بیانهای قدرت رو در سر دارند پدید نمیاد. خلل و ترس و احساس ناامنی پر میکنه و این ترس و احساس ناامنی است که انسان مردمی رو میراند به دامن قدرتی که خود عامل وضعیتی است که دارن اونا دارن. خب حالا اینها میگه که غرب در کار یافتن اندیشه راهنماست، بیرون آمدن از بن‌بسته و ما امروز میخواهیم توضیح بدهیم که یک اندیشه راهنمایی که بیان حق باشه یا بیان استقلال و آزادی باشه، این 12 داشته باید در بر داشته باشد. هر کدوم از این داشته ها انگیزه ایجاد می کنند، در کوتاه مدت، در میان مدت. خود مجموعه این داشته ها انگیزه دائمی پدید میارد. مثلا اون دو کار کرده دیگر را هم به ترتیبی انجام میدهد که عمل رو با حق سنجیده بشود، کار کرده دوم، و نگرش به جهان، نگرش به هستی باز باشه و اینکه انسان این توانایی را دارد که با این هستی این همانی پیدا کند که استقلال است و در مقام این همانی با هستی خلاق بگردد که آزادی است، که بی نهایت انتخاب پیدا کند که باز آزادی است. و هر کدوم از این کارکردها باز خودشون یکدیگر رو تولید میکنن، درسته؟ یعنی مثلا شما یکدیگر ربط دارن دیگه. بله، نگرشی داشته باشی که با هستی احساس این همانی بکنی، خودش انگیزه ایجاد میکنه، درسته؟ بله معلومه، انگیزه ایجاد میکنه، انگیزه دائمی. خب پس این تو مقدمه، توضیح مقدماتی، برسیم به این داشته ها. داشته اول اندیشه راهنمای که بیان حق است اینه که ویژگی هایی رو داشته باشد که زبان آزادی دارد، یعنی شفاف باشه، یعنی خالی از تناقض باشه، یعنی خالی از زور و فساد باشه، و داشته های دیگر. اما همین مقدار که کسی مراقبت کنه فکر راهنمای او این ویژگی ها رو داشته باشد، او بیان حق رو دارد و این بیان حق در او انگیزه ایجاد می کند، راهبر اوست در خلاقیت، در حق ورزیدن و هدف گزیدن، که این هدف گزیدن رو هر کدوم از این بی‌نهایت انتخاب‌ها رو بکند یک انگیزه در او ایجاد می‌کنه. پس این داشته اول. داشته دوم این است که اون اندیشه راهنما انسان رو مجموعه از استعدادها و فضلها بداند و همه آفریده ها رو صاحب کرامت بشناسد. بنابراین برخوردار از حقوق ذاتی بداند، بنابراین صاحب نقش بداند
بنابراین مسئول بشناسد، شأن انسان این مسئول بودن است. این مسئول بودن در گروه اندیشه راهنمایی است که در او انگیزه برمی انگیزه. خب داشته سوم، اون اصل الاصول که اصول این اندیشه بیانگر اون هستند، ثنویت نباشد. لازمه که ثنویت یعنی دو تا محور، یعنی قلمرو اندیشه و عمل انسان محدود به این دو محور، ولی میشه بیان قدرت. اگه این بیان قدرت گرفتار بن‌بست شد، انسانی که اون طرز فکر رو در سر داره انگیزه رو از دست میدهد. خب ما پیشنهاد کردیم که اصل الاصول موازنه عدمی باشد که امکان میدهد این همانی با هستی رو و فعال شدن در مقام این همانی با هستی رو. این هم داشته سوم، اگر انسان ها اصل راهنمای خود رو تمرین کنن که موازنه عدمی باشه، این دائم اونها در حال انبساطند تا مرز هستی محض. خب این دائم انگیزه داره. داری. اما اگه کرد این رو ثنویت، اون مدار عملش بسته، در اون مدار انگیزه پیدا میکنه. اگه بن‌بست شد اونم پیدا نمیکنه. چهار، اصول راهنمای خود رو خود تبیین کند. مثلا ما در اسلام پنج اصل داریم. خب آیا اینهایی که به اصطلاح خود رو فقیه میدانند، اینا رفتن ببینن که این اصول در قرآن چگونه تعریف شده؟ نه، اینا رفتن این اصول رو بنابر فلسفه یونانی با روش منطق سوری تعریف کردن. نتیجه این که رابطه انسان با هستی، رابطه انسان ها با یکدیگر، رابطه حقوند با حق مطلق در مورد هستی و حقوند ها با یکدیگر نیست. این اصول به کار این میاد که انسان خود رو موجود ناتوان، ضعیف و از موضع ضعف با اون هستی هوشمند رابطه برقرار کنه. خود نمیتونه، انگیزه درش به وجود نمیاد. مثل همینا که هر سر کن کن یک بیماری پیدا میکنن و دائم نالانن و به درگاه خدا که این بیماری اونا را درمان کند. خب از موضع ضعف با اون هستی رابطه برقرار میکنه. انگیزه که ندارد، هیچی فعل پذیره، یعنی خود در صدد عمل بر نمیاد برای درمان و منتظره که دعایی عرض کنم وردی این بیماری او رو درمان کنه. خب پس این اصول هم تنظیم کننده رابطه انسان با اون هستی میشوند و هم تنظیم کننده رابطه انسان ها با هم. مثلا اصل عدالت که تمیز حق از ناحق به کار این میاد که انسان وقتی خواست عملی را بکند، ببینه که این کار او عمل به حق یا نیست. پس در زندگی روزانه این اصول به کار می آیند.
و انگیزه ایجاد میکنن. لحاظ اینکه انسان رو دائم در معرض انتخاب میان حق و ناحق قرار میدهند و اگه حق رو برگزید خب این انگیزه پیدا میکنه برای متحقق کردن اون حق. خب پنجم، در هر یک از بُعدهای سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی اصول راهنما داشته باشد که هم بیانگر اون اصول راهنمای همگانی عمومی هستند و همین که فرو باید منطبق باشه با این اصول. خب اینا هم به کار ایجاد انگیزه روزانه میان. حالا شما میخواد که فرض کنید یک اقتصاد ایجاد کنید که در خدمت انسان باشه و انسان در خدمت اقتصاد نباشه، اون اصول راهنمای که امکان میدهد اقتصاد در خدمت انسان باشه، وسیله رشد انسان باشه، این رو ممکن می کند. این است که وقتی این اقتصاد قدرت محور و قدرت مدار ایجاد شد، انسان به خدمت او در آمد، این تخریب نیروهای محرکه در جهان روز افزون شد و اشارت انسان هم ما جامعه بشری داریم که در واقع بردگانند، دارن که زمان و مکان و نوع عمل اونها رو کی معین میکنه؟ اون کارفرمایی، یعنی قدرت. یعنی قدرت. خب عرض کنم که داشته ششم مکارم اخلاق است، چون تنها حقوق نیستن که انسان دارد که اگه بهشون عمل بکنه به او انگیزه میدهند، بلکه مکارم اخلاق هم هستند. یعنی یک رشته فعالیت ها که انسان ها اگر انجام بدهند این انگیزه مند میشوند. مثلا اینکه از غافل نشود از اینکه حقوقی دارد و زندگی رو باید عمل به حقوق بکند، اینکه باید بر حق بایستد و به حق بخواند، اینکه شخص را عمل شخص رو به حق بسنجه و شخص و حق رو به شخص نسنجد. متاسفانه در جهان ما دومی است که ضد اخلاق است. اینکه ترس، یأس، غم، خشم و و و اینها رو دائم بزداید، زدودن اینها خوش از جمله مکارم اخلاق است. اینکه غیظ خود رو فرو بخورد، خود رو بنده غیظ خویش نکند، این که در انسانها امید و شادی و شکیبایی پدید بیاورد، برانگیزد. و حالا همه موارد من بخواهم بشمرم این طولانی میشه. در عرض کنم که ارکان دموکراسی در قسمت اخلاق یک فهرستی از مکارم اخلاق به دست داده شده است که شنوندگان این گفتگوها می توانند به اون مراجعه کنند. خب عرض کنم به شما غیر استقلال و آزادی
که ذاتی حیات به عنوان دو حرف یک رشته استقلال ها و آزادی ها در جامعه باید باشند تا اینکه اون جامعه مثلا هر شهروند هم انگیزه پیدا کنه هم امکان روش پیدا کنه، مثل آزادی مطبوعات، حالا استقلال ملی که از سلطه بیگانه رها باشد، اینکه در مثلا دولت قلم روی فعالیت انسانها رو محدود نکند، استقلال اینها هم اینها هم باید در بر داشته باشد، به ترتیبی که ساماندهی و سازماندهی جامعه نظام اجتماعی باز به هر شهروند امکان بده که این استقلال ها و آزادی از این استقلال ها و آزادی ها برخوردار باشه و عرض کنم که نتیجه هم انگیزه پیدا کنه، همین که روزمره انسان فعال و خلاق بشه. عرض کنم که بله، هشتم، باید آرمان شهر داشته باشد. البته تنها بیان استقلال و آزادی نیست که آرمان شهر دارد، بیانهای قدرت هم بعضی هاشون این آرمان شهر رو دارند، چنانکه هم مارکسیسم این آرمان شهر رو داره، هم لیبرالیسم این آرمان شهر رو داشت، حالا که در بنبسته. خب چه جور آرمان شهری؟ آرمان شهری که خود می سازد با عمل روزانه، یا آرمان شهری که غیر او می سازد، فرض کنید خدا برای او بهش می سازد. اون آرمان شهری که خدا تصدی کند ساختن او رو برای انسان، چون انسان خودش عمل نمی کند در او انگیزه بر نمی انگیزه، اون آرمان شهری در او انگیزه بر می انگیزه که خودش تصدی کنه، یعنی یک آرمان شهری در بی‌نهایت تصور کنه، یعنی به وجوده هاشو مثلا شناسایی کنه، و یک رشته آرمان شهرهایی که در عمل روزانه به اونها تحقق میبخشد. این آرمان شهرها باید متأثر از اون آرمان شهر نهایی باشند و این یک حرکت میشه به طرف اون آرمان شهر. روز مروز هم انسان ها زندگی خود رو چی میکنن؟ بهتر میکنن، به لحاظی که عمل اون چی که میسازن منجر میشود به اون آرمان شهر نهایی. یعنی باید یه آرمان شهر کلی مثلا در دورنمایی وجود داشته باشه، ولی در ضمن هر لحظه یا هر روز در کوتاه مدت هم آرمان شهرها و هدفهایی باشه که در چارچوب اون آرمان شهر نهاییش و اون است که اون آرمان شهر نهایی رو قابل دسترسی میکنه. درسته؟ صحیحه. بله، یعنی هم اون که روزمره ساخته میشود، اینجا دیگه اون آرمان شهر به قول، چون یه زمانی گفتن که آقا این آرمان شهرها مزاحمن، رها کنیم، بعد دیدن که وضع بدتر شد، اصلا دیگه هیچ کس انگیزه هیچ کاری ندارد، آمدن گفتن که هر کسی آرمان شهر بسازه، این تحقق
پیدا کنه یا نکنه یک حرفه، این که این آلمان شهر راهبر عمل انسان می شود یه حرف دیگه است. و بشر نیاز دارد به آلمان شهری که جهت بده به مثلا فعالیت های روزانه او. اینه که دوباره رفتن دنبال مثلا پیشنهاد آلمان شهر ها. خب عرض کنم به شما نهم روش های زشتی زدایی از زندگی و زیبا کردن زندگی رو در بر داشته باشد، به لحاظ اینکه نه تنها زیبایی حقه و یکی از ویژگی های حق است، بلکه برانگیزنده انسان است به این جستجوی زیبایی و متحقق کردن زیبایی در زندگی فردی، در زندگی خانواده، در زندگی اجتماعی. اگه یه جامعه سیمای اون جامعه زشت بود، این معناش این است که اون فکر راهنمای اون نه تنها این داشته رو ندارد، بلکه داشته ای دارد که زیبایی را زشت می کند. به لحاظ به محل عمل دادن به زور و فساد. خب دهم اینکه ظرفیت به خود پذیرفتن. حالا یک اندیشه های راهنمای هست که میتونه اونا رو بیان حق دانست، اما همه حقوق رو در بر ندارد، مثل حقوق پنجگانه، حقوق انسان، حقوق شهروندی، حقوق ملی، حقوق طبیعت، بله. حقوق هر جامعه به عنوان عضو جامعه جهانی اینو در بر ندارد، اما میتونه بپذیره. یعنی اگر شما این حقوق رو یافتید، اون فکر راهنما این رو در خود بپذیرد. اگه هم چندیشه راهنمایی بود، این البته اول انگیزه ای که در آدمی ایجاد میکنه جستجوی حقه و برمی انگیزه او رو به اینکه مجموعه حقوق رو بیابد و زندگی رو عمل به این مجموعه بکند. یازده، حالا مجموعه این داشته ها میشه اون اندیشه راهنمایی که این بیان قدرت نیست، بیان حق یا استقلال آزادی است. پس رابطه قوا رو توجیه نمی کند، تنظیم رابطه با حقوق رو تصویب می کند. این مجموعه به عنوان اندیشه راهنما، هر کدوم یکی یکی دیدیم هر کدوم از این داشته ها چه نوع انگیزه هایی ایجاد می کردن، مجموع اینها هم اون انگیزه دائمی را ایجاد می کنن که اگه انسان این فکر راهنما رو در سر داشت، اون وقت لحظه به لحظه زندگی او، هر ساعت از زندگی او، هر روز از زندگی او، هر هفته و هر ماه و هر سال از زندگی او انگیزه منده. و این انگیزه مندی چیکار میکنه؟ خلایی باقی نمیگذارد تا زور و فساد یعنی استبداد و قدرت پر کنه. جامعه هایی که الان تابع قدرت هستند، جامعه هایی هستند که این اندیشه راهنما رو ندارند. اون شکستن بنبست اندیشه راهنما یعنی اینکه پیدا کردن یک اندیشه راهنمایی که این داشته ها رو چی؟ در بر داشته باشد. خب
حالا ما که شما که میشنوید این گفتگو رو، پس متوجه میشوید که اهمیت اندیشه راهنما تا کجا تعیین کننده است. اگه شما اندیشه راهنمایی که بیان استقلال آزادی نباشد رو در سر داشته باشید، بنده زورید. اگه اون اندیشه در بنبست بیفتد، شما دیگه اون انگیزه هم که مثلا در روابط قدرت جوری تنظیم کنید که مثلا دست بالا رو پیدا کنید، اونم دیگه پیدا نمی کنید. میشید این قشرهای مردمی که فعل پذیر میشوند و بدتر از اون بی تفاوت میشوند و خود رو میسپارند به قدرت مدارها. پس آقای منظر، این حالتی که در جامعه ما و بسیاری جوامع وجود داره، این احساس خود ناتوان بینی، اگر به بهتری بشی بخوام بیان کنم، ناشی از همین نداشتن این اندیشه راهنمای بر پایه حق و انگیزه نداشتن و تحرک نداشتن، درست از اونجاست، درسته؟ کاملا گفتم اندیشه راهنما سه تا کارکرد داره: ایجاد انگیزه، تصویب عمل، حالا اگر اون بیان استقلال آزادی باشه عمل رو به حق میسنجه و تصویب میکنه. یکی هم نگرش به هستی. حالا اگه در بنبست قرار گرفتن، این سه تا کار نمیتونه انجام بده. وقتی نتونست انجام بده، انسان میشه آلت فعل. از وقت فعل کی؟ قدرت، که خلل رو پر میکند. امیدوارم که شنوندگان این بحث خوب بیاندیشند در این داشته ها و در اهمیت اندیشه راهنما، و پیش از اون که دیر شود و کشور اونها به قهقرا برود بیشتر از آنچه که رفته است، این اندیشه راهنما رو بیابند و توانایی برخواستن و عمل رو پیدا کنند. این که ترس و قدرت میکشد و اینا در واقع توجیه نبود انگیزه است. اگه انگیزه پیدا شد، ترس فرو می‌ریزد، چنان که در انقلاب ایران انگیزه پیدا شد. اون اصول راهنمای انقلاب، اون بیان راهنمای انقلاب ایران، انگیزه برانگیخت در جامعه ایرانی. ترس ها فرو ریخت، یأس ها شد امید، و جمهور مردم به جنبش در آمد. این شما و این سرنوشت وطن و این هم راهکاری که به شما پیشنهاد می شود به عنوان اندیشه راهنمایی با این داشته ها. خیلی سپاسگزارم آقای بنصد. آقای بنصد، بعد یه دفعه مزاحمتون بشیم در رابطه با این انواع اندیشه راهنمایی که وجود دارن و برای شنوندگان بیننده برنامه صحبت کنیم. بسیار